سلام، خوش اومدید به قسمت چهارم میشیم. به قسمت چهارم از برنامه خیابون پادکست. و هفته گذشته نتونستیم براتون برنامه‌ای بذاریم، نه که ما کم کاری کرده باشیم. ما رفتیم فیلم رو گرفتیم، منتها مشکلاتی داشت، صدا خیلی بد بود، بد بود. آره نمیشد پستش کرد. عوضش این هفته 2 قسمت میذاریم در کل و تو خونه و تو خونه عوض شده. آره دیگه، هوم استودیوی کوچیکی که خودمون داریم فعلا اینجا میگیریم ویدیوها رو. امنیت بیشتری داره نسبت به خیابون. آره با این وضعیت و اینا خیابون زیاد جای امن و مناسبی نیست برای اینکه بخوایم. تو اون قسمت هایم که گرفتیم اتفاقی عجیب غریب میافتاد. آره توی قسمت قبلی، حالا من صدای ویدیو رو زیاد کردم اونجایی که آخر قسمت قبلیه که دیگه ما پادکست رو میبندیم، یه اتفاقی میفته و صدای قشنگی نمیومد حقیقت از تو خیابونه دیگه. خب از هفته‌ای که گذشت برامون بگو ببینم این هفته چیکار کردی؟ این هفته چه کارهای شرارتی کردی؟ این سری چه آتیشی سوزوندی؟ این هفته خیلی هفته پرفشاری بود. درسته. و اینکه بعضی ساعتاش تو کما بودم، زنگ میزنی نمیتونستم جواب بدم، هوش میرفتم. منظورش از کما اینه که 12 ظهر امروز تا 12 ظهر فردا خواب بود. یعنی من به برادرش میگفتم برو یه لگد بزن بهش ببین زنده است یا نه، نفس میکشه یا نه. چون من واقعا نگرانش شده بودم سر این پروژه ها و اینا، نظرش رو میخواستم بپرسم و خواب بود همش. خلاصه که نه دیگه، ببین یه بخشیش که همون فشار مشار و اینا، یه بخشیش هم که برای کار، اینکه اکثر موقع تا دیر وقت بیداریم دیگه. بهونه های قشنگی نمیاره، عذرت موجه نیست. 12 ظهر امروز تا 12 ظهر فردا خودش یه کماست. تو هم داری خیلی دیگه. من 12 به شما زنگ زدم جواب ندادی، بعد از ظهر زنگ زدم جواب ندادی، شب من حتی زنگ بهت زدم. نه دیگه اون موقع من دانشگاه نمیتونستم. نه دیگه من بعد از ظهر زنگ به داداشت زدم، برگشت گفتش که شبین خوابه. گفت شبین مرده. نه دیگه من خوابیدم، بلند شدم رفتم اومدم، داشت کلاس 4 ساعته 8 ساعته سنگینه. خلاصه ولش کن. هفته خوبی بود به نظرم، پرکار بود، پرکار کرد بود. اللحاظ یادگیری و اینا خوب بود. روی فری استایل یکم کار کردیم، روی برنامه و اینجور داستانا. یه فری استایل هم که پست کردیم، آره شنبه خونده بودم، توی سبک جدیدی بود نسبت به متفاوت‌تر نسبت به بقیه فری استایلایی که میگرفتیم بود. بقیه رو توی دونه لوکیشن بودش که دوربین رو ما بود و حالا ما میخونیم. این سری دیگه چند تا ویدیو گرفتیم و چسبوندیم. هم چیز جدیدی نیست، ما ابداع جدیدی نکردیم، ولی ما تو سبکی که ما میذاشتیم اولین ویدئویی بودش که ما اونطوری میذاشیم. و یعنی خیلی این کار رو میکنن با کیفیت خیلی بهتری. نه به نظرم اوکی بود، قابل قبول بود به نظر من. آره تر و تمیز بود. مرسی که پرسیدی هفته من چطور بود. از اونجایی که خیلی کنجکاوی بدونی هفته من چطور بود، من این هفته 2 روزشو مریض بودم که یه روزشو خونه بودم. آره. و اون یه روز نشستم تمام پستای اینستا رو از تو پادکست قبلی ادیت زدم، 4 تا 5 تا ویدیو در آوردم. مریض بودم و اینکه نشستم و اون ادیت هایی که زدم، حالا بچه‌ها اکثرا دیدن، همون که صداها رو ویدیو رو دور تون گذاشته بودم و کله هامون رو گنده کرده بودم. اونجوری جالب بود. خلاصه متفاوت بود دیگه. آره به نظرم جالب بودش، باحال بود. حرکت باحالی بود. امروز با یه بحث جنجالی اومدم.
بحثی که الان توی مارکت رپ فارسی خیلی داغه، خیلی هیاهوی انداخته به اصطلاح، خیلی خیلی داغه بالاخره، خلاصه خیلی داغه. اینه که عمو شروین جون دوست داری مجوز بگیری یا نه؟ پاسخ اولی نه. خب چرا نه؟ دلایلش حالا دلیلاش چیه؟ ببین اونجایی که سیستم و ارگان تر و تمیز و مثلا تو کار مثلا موسیقی مخصوصا رپ اینجا نیست، چارچوبی هم که داره یه چارچوبیه که اصلا به اون یه فرهنگ هیپ هاپ نمیخوره، اصلا اون فرهنگ رپ نمیخوره، چه لحاظ موسیقاییش، چه لحاظ شعریش یا همون تکست و اینا، هر چیزی که به عنوان کلام مثلا ازش استفاده میکنیم نمیخوره، همسون نیست با اون حالا ایده‌ای که حالا قدرت غالب و اینا داره. خلاصه این که مجوز گرفتن مساوی میشه با یه سری از کارهایی که یه سری از جریانایی که جریانای به نظرم سالمی نیستن. به نظر تو پس یعنی مجوز گرفتن برای یه دونه رپر بده، چیز خوبی نیست؟ بعد آره دیگه، چیز خوب که این که چیز خوبی باشه، حالا یه سری امتیازا مثلا میتونه برای تو داشته باشه، ولی یعنی شما اصلا خوشت نمیاد تو برج میلاد کنسرت بذاری؟ در حال حاضر نه. در حال حاضر خب مثلا برای چی؟ ببین رویای کنسرت تو برج میلاد تقریبا آرزوی هر خواننده، حالا چه من چه تو چه حالا هر رپر دیگه، یا نمیخوام همه رو بگم ولی خب اکثرا همه دوست دارن کف تهران برن داخل برج میلاد و کنسرت بذارن. حالا من کاری با مجوز و ایناش ندارم توی این موضوع، ولی در حال حاضر تنها راهی که شما میتونی داخل برج میلاد به عنوان یک آرتیست رپ کنسرت بذاری و هوادارات و طرفدارات بلندشن بیان و حالا کاراتو گوش بدن اینه که مجوز بگیری. نکته بعدی اینه، برای چی توی مارکت ایران مجوز گرفتن انقدر بده به نظرت؟ چه چیزی باعث میشه که وقتی آرتیست مورد علاقت میره مجوز میگیره تو یه گاردی نسبت بهش میگیری که برای چی رفتی مجوز گرفتی؟ ببین میگم دیگه، مجوز گرفتن اینجا حالا از سوی حالا سازمان یا حالا کساییه که آدمای تر و تمیزی نیستن، میدونی، یعنی اون ارزش اینو نداره که تو برای مثلا کار هنری که میخوای انجام بدی بری مجوز بگیری. چرا؟ چون کار تو رو تحت شعاع قرار میده، تحت شعاع یه سری از حرکت‌ها جریان‌ها قرار میده که درست نیست یا مثلا برخلاف این فرهنگ هیپ هاپ و کلا هنر و ایناست. نمیخوام شعاری مثلا برخورد کنیم مثلا کلیشه‌ای و فلان و اینا، اصلا ببین آزادی نداره توش. خب ببین آزادی که نداری، به نظر من یکی از دلیل هایی که برای یه آرتیست رپ گرفتن مجوز بده اینه که رپ از اعتراض میاد، اصلا قالب رپ، فرمت رپ از اعتراضه، چیز اون جریان قالبش اعتراضه. نه ببین وقتی که شما میخوای بری مجوز بگیری یک سری قوانین داره، شما از یک سری حرفا، یک سری اصطلاحات، یک سری حالا موضوعات باید پرهیز کنی، کلا راجع به اونو صحبت کنی، حالا بخونی یا هر چی. ولی خب یکی از اولین موضوع هایی که بعد از گرفتن مجوز به نظر من برای شما تموم میشه اینه که دیگه نمیتونی اعتراضی بخونی، دیگه باید در اون قالب و فرمتی که برای شما تعیین میشه بخونی. ببین آره دیگه، حالا به نظرم یکی از بدی هایی که داره، برای چی صنعت پاپ به نظر من جذاب نیست، جذابیتی نداره، برای اینکه همشون یه نواختن، همشون توی یه دونه چارچوب میخونن، گله‌ای میخونن. آره همشون توی یه دونه چارچوب میخونن که تمام موضوعات یکسانه، تمام اون حالا بحثی که دارند یکسانه. به خاطر چی؟ برای اینکه همشون مجوز میگیرن، دنبال مجوزن. مجوز باعث این میشه که شما داخل یه چهارچوبی داری
شعر تو مینویسی، شعر تو میخونی، اجرا میذاری. حتی تو یکی از کنسرت های دایان اگر دقت کرده باشی یه جاش هست یه دونه موزیک داره، اسمش الان یادم نیست، ولی میگه یه دخترک توپل روی تخت به جای سگ. آره. داخل کنسرتش به این قسمت که میرسه دایان نمیخونه و حتی اینطوری میکنه به چی میگن اونایی که حاضرن توی سالن، میگه نخونید شما. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اون مجوزی که هست اجازه نمیده بهش. خب تو خاطره داری با اون موزیک، با اون آرتیست، با اون شعر، خودتو از چشم میندازی. شما آهنگ های قبلی دایانو گوش کن، همشون خاطره داشتی، دوستشون داشتی، جذاب بود. آهنگای الانش ولی به نظر من از وقتی مجوز گرفته رفته توی قالب پاپ، میدونی که پاپ میخونه دیگه، توی اون قالب رپ نیست، آرنبی طور میخونه تقریبا، ولی شبیه به پاپ. اون آهنگسازی، ضرب، ریتم، ملودی و اینایی که داره دیگه خیلی دایان نمیکنه. آره ببین اون همون بحثی که داری میگی، میگم دیگه اون آزادی رو ازت میگیره، یه چارچوب برات میذاره، طبق اون عمل میکنی که به نظرم این حتی اگه میلیونی هم بازخورد داشته باشی، ویو داشته باشی فلان و اینا، چیز تازه‌ای برای تو تولید نمیکنه، جریان تازه‌ای برای تو نمیسازه. و اینکه اونی هم که بحث سانسور هم میاد، سانسور میکنه اصلا هنر رو، که اصلا هنر رو تو بخوای سانسور کنی چیزی ازش نمیمونه. خب اون موقع دوباره هممون میشیم یه مش خواننده که هممون شبیه همین و داریم روی یه دونه موضوع میخونیم، همه میشن همسو. من این موضوع صحتشو نمیدونم، یادم نیست دقیقا کدوم یکی از دوستانم به من میگفت برای بعد از این که میخوای بری مجوز بگیری استفاده از یک سری کلمات ممنوعه. حتی مثلا شما راجب قرص نمیتونی بخونی بگی مثلا قرص میخورم، راجب مواد که جلوتر راجبش صحبت میشه داخل پادکست‌های بعدی، اینه که راجب اونا اصلا نمیتونی صحبت اینا بکنی. راجب هر گونه، حالا اون دستت باز نیست برای به تصویر کشیدن یه رابطه عاشقانه یا حتی یه موضوع اجتماعی، یه موضوع سیاسی، دستت دیگه باز نیست. تمام و کمال دیگه. آره دیگه. ببین بعد حالا یه داستانی هم که هست، وقتی این میاد وسط، همون نوآوریه، خلاقیته به نظرم کشته میشه اگه تو اون چارچوب باشی. حالا مثلا یه بحث دیگه هم هست، ریاض میگفتی از گل مطالع‌تر فلان بیشتر، اینه که مثلا توی محدودیت خلاقیت مثلا رشد میکنه. حالا این بحث هم وسط میاد که اصلا آیا این درسته یا نه، اگه آزادی بدیم خلاقیت بیشتر میشه یا اینکه محدود کنیم خلاقیت بیشتر میشه، یعنی میزنه بیرون از اون. حالا اون چیزای تاریخی هم داره اینا، ولی بحثی که الان هست به نظرم این، حالا یه بخش کوچیکیش که خلاقیت هست میاد بیرون، حالا هر سبکی، بخش بزرگیش اخته میشه، از اون کارایه میفته. خب یعنی ببین عموم مردم هم هستن، عموم مردم ببین اکثرا خب خود آرتیستا منبع درآمدم هست. شما بعد از گرفتن مجوز خیلی کارها میتونی بکنی، روابطت بزرگتر میشه. موضوع اصلی اینه که برای چی گرفتن مجوز آرتیست مورد علاقه شون توی دید عموم بده؟ به نظرت برای چی توی دید عموم اینکه یک آرتیست رپ، یک آرتیست رپر خب بیاد و مجوز بگیره؟ یعنی شما شاید مثلا طرف رو خیلی هم نشناسی، ولی همین که یه دونه داخل اینستا میبینی که میگه فلانی رفته مجوز گرفته، شما ناخودآگاه یه گاردی نسبت بهش میگیری و ببین تو نگاه اول، تو نگاه اول وقتی میبینیم داستان اینجوریه که این رپری که مثلا اومده بود کار کرده بود توی یه چارچوب، مثلا آزاد به هر نوعیش، حالا شاید یه سری هم مثلا کارشو قبول نداشتن ولی اکثریت مردم قبول داشتن، اینه که میره مثلا در کنار آدمایی که
اصلا ضرر میرسونن به همین خود مردم. میدونی به خاطر اون کدر میشه، اون کریری که داشته، اون کارنامه‌ای که ساخته بوده، حالا یا فرو میریزه یا اینکه روی خوشی نداره. آخه میدونی مثال بزنیم، شایعه جدیدا مجوز گرفته. مجوز گرفته یا اینکه مجوز فکر کنم گرفته، چون اگر اشتباه نکنم داخل یه فیلم هم بازی کرده. حالا مطمئن نیستم فیلم بوده یا کلیپ بوده. موضوع اینه که ایشون توی موزیک های قبلیش مثلا میگفت من تو خیابون بودم، با بیپولا بودم، با اونا که خودشونو با کارت میخارونن، حالا به اصطلاح خودشون. شما مثلا از این لول که شما اینطوری بیای با حرف دل مردم محبوبیت رو جمعش کنی، دل مردم رو به دست بیاری، با گفتن حرف مردم خودتو بکشی بالا، بعد از این که رسیدی بالا به قله رسیدی یهو زیر پای مردم رو خالیش کنی و بگی من دیگه الان برای خودم شخصی شدم، برای خودم بالا به یه معروفیتی رسیدم، به یه قدرت و جایگاهی رسیدم، الان دیگه میخوام برم دنبال پول. یادمه تو یکی از مصاحبه‌هاش بود شایعه میگفتش که به من کلی پول پیشنهاد دادن که من بلندشم برم یه جا داخل یه لیبلی بخونم براشون و پول خیلی خوبی هم بهش پیشنهاد داده بودم و برگشت گفت که من برای پول این کارو نمی‌کنم. گفت بهم جا و اینا میدادن، خونه میدادن، پول و اینا میدادن، من فقط بعد داخل اون لیبل میبودم. گفت من ردش کردم. و خب شما بعد از گفتن این حرفا و اون موزیک هایی که خوندی و اینا، شما بعد یهو میای پشت ملت رو خالی میکنی. حالا پشت ملت هم پشت فنات رو خالی میکنی. کسایی که دوست داشتن، باید خاطره داشتی، باید بزرگ شدن. و اینکه ببین پول در آوردن چیز بدی نیست اصلا. ببین به هر خیلی روشی، ولی نه به هر روشی درست نیست. شما وقتی به اون ببین مردم شما رو میارن بالا، فنات تو رو میارن بالا. اگر که فنی نداشته باشی تو هیچ کس نیستی. مخاطب نداشته باشی هیچ کس در و دیوار بکنی. آره تو واقعا هیچ کس نیستی اگر که طرفدار نداشته باشی. حالا شما فکر کن قلب اون طرفدار رو میشکنی. مسئولیت داری نسبت به اون آدمی که بین این همه خواننده میاد تو رو گوش میده، تو رو فالو میکنه، تو رو دنبال میکنه. این خیلی با ارزشه، خیلی میتونه مهم باشه برای تو. و تو خب پول، خیلی راههای درستری هست که میتونی پول ازش دراری. خدا رو شکر پلتفرما هست پول ازش میشه در آورد و حالا اسپانسر میتونی بگیری، اسپانسرها هستن میتونی پول دراری ازشون. و خلاصه که گادپوری اونم مجوز گرفته، گادپوری. و چند روز پیش، حالا من تاریخ جدید اینا رو من خودم داخل اکسپلور میبینم از این پیجای رپی که دنبال میکنم، یه دونه فری استایل داده بود. داخل فری استایل به اون حواشی که نسبت بهش میگفتن که مجوز برای چی گرفتی و کار خوبی نکردی گرفتی و نقد و انتقاد هایی که شده بود نسبت بهش، یه دونه فری استایل میده بیرون. داخل فری استایل مثلا میگه تو جای من نیستی، اگه جای من بودی مثلا شاید تو همین کارو میکردی، شاید کارهای بدتری میکردی. کامل گوش ندادم. به نظرم اون فری استایل عذر موجهی برای اون کاری که کردی نبود. حالا هر چقدر هم که تحت فشار بوده باشی و فلان، آره شاید هزینه زیادی داشته، ولی به نظر من عذر موجهی نیست این کار. رپ از همون ابتدایی که شروع شد متولد شد اعتراض بود، برای اعتراض متولد شد. رپ اصلا متولد شد که تو بتونی داخلش حرف اعتراضی تو بزنی. حالا شما وقتی میری مجوز میگیری و میری زیر قالب دولتی که هست، وقتی میری زیر قالب اون دولت یعنی شما هیچ حق اعتراضی نسبت به اون دولت نداری. خب شما به عنوان یک رپر فرق تو با یه آرتیست پاپ چیه؟ چی میخوای بخونی دیگه؟ تو از کدوم درد جامعه میخوای بخونی؟ آره دیگه، حالا در انتقاد، نقد کردن و اینا نمیتونی بکنی و اینکه باید توی یه چارچوب از پیش تعیین شده یه سری حرکتات البته ببین زمان اینو نشون آخه شرگین رادفر یه حرف خوبی میگفت
وقتی یه هنرمند مرد باید در موردش قضاوت کنی یا حالا در مورد کارهایی که کرده. ولی خب همینجوری هم که حالا زنده هستیم و اینا، این شکلی که وقتی این حرکت ها رو میبینی، حالا شاید اون میگه به جای من نبودی مثلا فلان، رو دیگه اون خودش میدونه چه هزینه ای داده، ولی میشه این کارو نکرد. البته چند وقت پیش یه موجی افتاده بود که رپرها رو میگرفتن. بی زحمتون که شوهرم میبندی، من باز گذاشتم. یه موجی افتاده بود و مثل این که رپرها رو میگرفتن. البته حالا اون داستان خودشو داشت، یه موضوع دیگه است، ولی هیپاپولوژیست هم مثل این که رفته روسیه. آره رفته روسیه. ترکیه یا روسیه؟ دقیق حالا اون لوکیشنشو خلاصه رفته. خلاصه از ایران رفت. از ایران رفته و یه آلبوم داد جدیدن و داخل آلبوم، داخل یکی از موزیکاش میگه که توی موزیکش هست میگه مامان شام درست نکن نمیام خونه. توی اون با همون دوباره ایده و اینا داره میگه مامان شام درست نکن من دیگه کلا نمیام خونه. اینه که نمیشه قضاوتش کرد. بالاخره به نظرم اگر داخل ایران میموند و ممکن بود اونم دستگیر کنن، ممکن نه حالا حتی دستگیرم نه دیگه محدودیت داره. آره ولی خب اینه که ایشون هم رفت مجوز گرفتن. بعد موضوع بعدی که پیش میاد اینه که موضوع مجوز تو ایران به نظرت برای چی موضوع انقدر بزرگیه؟ چرا مثلا خواننده های پاپ هم انقدر دنبال مجوزن؟ ببین این کلن این از همون خیلی وقت سالهای پیشم بود مجوز. الان مثلا یکم تو این کامیونیتی رپ دیگه کلا غالب موسیقی به نظرم ایرانه دیگه. حالا توی چشتی اکسپلور میری میبینی این ور اونور صحبت ازش زیاد میشه و اینکه به نظر من لب کلام اینه که برمیگرده به همون داستانایی که پشت اون مجوزه. داستان روکش به نظرم همینه و حالا اونی هم که میره میگیره نمیدونم حالا برای روابطه، برای پوله، تو که پلتفرما پولتو در میآوردی، اگه زیادتر میخواستی این کارو کردی، اونو من دیگه نمیفهمم، ولی به نظرم پولشونو در میآوردن. خب ببین همچین آرتیست هایی که جزو آرتیست های شناخته شده هستن بعید بدونم درآمد کمی شد، درآمد فوق‌العاده‌ای نداشته باشن، ولی بعید بدونم درآمد کمی داشته باشن. شما داخل این همه پلتفرم درآمد کمی نداری، یعنی پول کمی در نمیاری که بخوای بری از این قبیل کارها مثل مجوز حالا شاید مثلا فشار بوده پشتش، حالا چون مثلا افراد زیادی دنبالشون میکردن. آخه به نظر تو چه فشاری باعث میشه که ببین این کاریه که مطمئناً خودشون میدونستن که وقتی مجوز رو بگیرن قرار ملت یکم گارد بگیرن نسبت بهشون، قرار ملت قضاوتشون کنن، ولی باز با این حال راضی بوده بگیره. تو خودت چه فشاری روت باشه مثلا که هست مجوز میگیری؟ چیزایی که از پیش هست اینه که شاید میخواستن یه حالت نرمی داشته باشن. جایی هم فکر کنم تو ایران میخوند، چند وقت پیش من دیدم تو تهران بود، فکر کنم میخوند تو کلاب بود. البته درباره زد بازی من حاضر نیستم زیاد صحبت کنم. من گذشته دیگه این بحث ازشون. حالا میدونی موضوعی که هست چیه؟ داخل محیط کارم یکی از حالا دوستا هست سنش از من بیشتره، تقریبا 32 سالشه. بد جوری عاشق جی جیه. حالا مرده. من واقعا ازش پرسیدم چه چیزی باعث این میشه که تو انقدر عاشق جی جی؟ میگه ببین اون زمانی که ما جوان بودیم داخل یکی از پادکست ها بود گفتیم موزیک تو رو یاد یه خاطره ای میندازه. میگه اون موقع
اینا مد بود. آره یه خاطره دارم من با آهنگاش. مثلا من از این آهنگای جدید رضا پیشرو میذارم میگه این چیه میذاری، مثلا سورنا میذارم میگه این چیه میذاری، این چرت و پرتا چیه میذاری. گوشش با اونا بزرگ. آره با زد بازی پر شده دیگه گوشش و اینا و اینه که نسل با نسل هم متفاوته. یعنی موزیک های الان آرتیست های نسل 5 من خودم خیلی هاشون پسندم نیستن، نمیتونم گوش بدم، ارتباط نمیگیرم باهاشون، ولی برادر کوچیکتر من اصلا میذاره و ببین بحث عشقم میکنه. بحث سنم هست و اینکه حالا سنایی که رپ گوش میدن اغلب حالا مثلا 15 به این ورن تا 25 مثلا میاد. یه کم سن نداره رپ، سن نداره. بابای من یاس گوش غالبشو میگم، اون افراد بیشتر نه اون یاس میذاره گوش میده. بابای اون هست، اون افراد میانگینی حساب کنیم، افراد زیاد این جوون مبونن. بحث بچه‌ها شرمنده من یکم فسم و اینا، من از 7 صبح بیدارم. آره الان ساعت 3:30 اگر اشتباه نکنم، 3:30 نصف شبه، سر همین یکم بیحالم. خودتون ببخشید دیگه، بالاخره شرایط ایجاد نمیکنه خیلی بتونم های انرژی یا باشم. توی مجوز به جنبندی برسیم. ببین لحاظ کاری توی هنر حتی اخلاقی در نظر بگیری کار درستی نیست برای آرتیست رپ. من این کلمه چی افتاده دهنم؟ آرتیست رپ دیگه چه چرت و پرتی من میگم. برای رپ برای دیگه هم هستن که اصلا مجوز ندارن. آخه ببین نگاه کن، به نظرم ببین نگاه کن، برای آرتیست رپر خب این که بخوای بری مجوز بگیری کار درستی نیست. برای چی؟ برای اینکه تو کلا از اون قالب رپ خارج میشی، از اون قالب اجتماعی بودن، فرهنگ قالب اعتراضی خارج میشی. رپ کلا اعتراضه. سبکای دیگه هم اومده الان اکثرا لاو و اینا هستن و اینه که اگر که تو بخوای همون لاوی که هست توی قالب رپ نمیتونی با دست باز بنویسی بخونی. خیلی آرتیست های خفن تری هستن که میتونن برن مجوز بگیرن ولی این کارو نمیکنن. یکی از دلایل محبوب بودنشون هم همینه، نه که چون مجوز نداره، اینه که کار خودشو میکنه، مسیر خودشو میره، حالا کاری با مستقله. دنبال این نیستش که من برم مجوزو بگیرم، توی سینما هم برم. تو به عنوان یه رپر باش، لازم نیست رپر باشی و نمیدونم یوتیوبر باشی و بری داخل سینما بخوای بازیگر هم باشی. آخه مثلا تو رو چه به بازیگری؟ ببین همین دیگه تخصصی که توش نداری، حتی اگه داریم تو با رپ بالا یا میتونی کار کنی، یا مثلا تو موزیک ویدیو هم بالاخره بازی هستش، ولی مگر اینکه صدا، ببین مگر اینکه صدا سیما قصدش دوشیدن تو باشه، از تو بخواد. ببین صدا سیمای ایران در اصل مرده، صدا سیما در اصل مرده. یوتیوب خیلی بیننده های بیشتری داره نسبت به تلویزیون دیگه رفته کنار. تلویزیون اصلا دیگه بابا، تلویزیون دیگه فیلمایی که میذاره جمونگه، یوزارسیفه والا، مختارنامه است، کلا 3 فیلمه که هی میذاره، هی پشت چیزی برای ارائه نداره. اگرم جدید باشه کپی همون اصلا. ببین میزنی فیلم و اینام که میخوای فیلم و اینام که میخوای بذاری ببینی، میبینی مثلا فیلم مال 50 سال پیشه که صدا و سیما 50 سال پیش اون فیلمو امتیازشو خریده، هی همونو میذاره. بعد چیه؟ ساعت 5 بعد از ظهر میذاره، تکرارش 3 نصف شب میذاره، دوباره یه دونم تکرار مثلا 8 صبح میذاره. 3 بار میذاره یه دونه فیلمو، دوباره 2 هفته بعد دوباره همون فیلمو 3 بار دیگه میذاره. ببین همون چیز است دیگه، اونم یه چارچوبی داره دیگه، بر اساس اونم نمیتونه یه سری نمیتونه فیلمو اینا بیاره. حالا اینو بیاریم توی مجوز هم همینه داستان. بعد تازه فیلمایی هم که میاره شما فیلم اصلی رو نگاه میکنید 45 دقیقه است، فیلمی که صدا سیما میذاره نیم ساعته. یه رو به فیلم نیست، یه رو به فیلم نیست. یه رو به فیلم آقا، اون یه رو به فیلم بابا این اصلا این تماشای چیه نشون میده؟ یه سری هم فیلم ها مثلا لخته خودشون فتوشاپ میکنن. بابا لنگ دراز من با اون کارتون بزرگ شدم.
میگفتن عموشه. من توی سن 20 سالگی فهمیدم اون عموش نبوده. آره من فهمیدم اون عموش نبوده. فوتبالیستا اون مرده بود، دوباره سوباسا میگفت عمو. اون دوست پسر مامان سوباسا بوده. ببین بچگیمون به دروغ گذشت. چرا؟ مثلا این چه مشکلی داشت؟ این چه آسیبی به اجتماع میرسوند آخه. اینه که صدا سیما دروغه. الان مثلا امیرحسین قیاسی، خب من خودم دنبال نمی کنم، برنامه‌هاش باب میل من نیست، ولی ترکونده. یوتیوب رو ترکونده و اینستا رو ترکونده و اصلا بعد ببین کاری کرده که صدا و سیما نمیتونه بکنه همین الان. شما مثلا فکر کن میره بازیگرای خفن رو میاره یا برنامه هست مصاحبه با زیا. من از اینکه آرتیست ها میرن و مصاحبه میکنن اونجا، چون ببین زیا قصدش چیه؟ زیا قصدش اینه که میخواد یک جورایی اکثر اون رپرهایی که رفتن مصاحبه کردن باش، میدونی که مجوز گرفتن رفتن مصاحبه کردن، نرم و بی خطری. آره یعنی چی؟ شما میری اونجا مصاحبه میکنی، نرم و بی خطر میای بیرون. دورچی رفته اونجا، شما دورچی قدیم رو مقایسه کن با دورچی الان، اصلا کلا به نظر من دورچی دیگه دورچی نیست دیگه. وقتی ترک میده بیرون مارکت جابجا نمیشه، اصلا دیگه نمیفهمی. یه ماه بعد میفهمی دورچی ترک داده بود. داستان رفت اون نمیدونم. میگن رفته بود کمپ. داخل مصاحبه زیا من داخل اکسپلور دیدم، میگفت من رفتم کمپ و ترک و اینا کردم، پاکم. بعد از اون آلبومی که داده بود پاک بود اونجا پاک بود. ولی خب دوستت داشتن دیگه، تو رو دوستت داشتن به خاطر اون سبکی که میخوندی، به خاطر اون مدلی که میخوندی، موضوعی که میخوندی. و خب الان تو نوع خودشون جدید بود دیگه، تو نوع خودشون ببین ترکون، اتوتیون، اون صنعت اتوتیونی خوندن و دورچی اومد فرهنگ سازی کرد. هر رپر دیگه نمیتونست این کارو بکنه، ولی دورچی اومد این کارو کرد. و از اون ور حالا چرسی و مطمئن نیست، ولی چرسی هم مصاحبه داشته. رضا پیشرو توی لایوش بود، چیزش بود، میاد میگه چی؟ جالبیش چیه؟ توهی هم مصاحبه کرده، مثل این که خب توهی هم مصاحبه کرده. توهی هم که رفیقینگ رضا پیشرو برگشته میگه گو خورده رپری که رفته مصاحبه کرده. بعد توهی میگه دور از جون بگو. بعد پیشرو برگشته میگه که من خودم بعضی وقتا یه گوهی میخورم توش میمونم. این بشر خیلی خوبه، یعنی من دیوونه این بشرم اصلا. ببین نبه مجوز میگه کسی ببین حرفی داشته باشه ترس از هیچ کس نداره، حرفشو میزنه. حالا تو میخوای ناراحت شی. وقتی این حرفو زد یه عده زیادی از آرتیست های شنیده شده یه مارکتو زد با این حرف. ولی خب در کل اینه که ببین اصلا میتونه این حرکت رو، بعد اصلا یه قولیه برای اون اصلا یه نمیتونه چیزی بگی بهش. چی میخوای بگی بهش؟ اصلا ببین هیچ کس به نظر من در جایگاهی نیست که بتونه به اون بگه بالای چشت ابروه. یعنی ایشون هر چی بگن فقط ما میگیم چشم. اصلا چیزی جو چشم نمیتونی بگی بهش. چی میخوای بگی بهش؟ نه حالا بحث احترام و اینا. الو فلانی خودتی؟ الو راهی خودتی؟ تو پادکستتون راجع به من بخاری میکردید؟ آره بحث احترام که هست، ولی هر کسی میتونه اشتباه کنه. هر کسی میتونه اشتباه کنه. آخه ببین اشتباه کردن اینه که چه اشتباهی قابل جبران باشه. چنین اشتباهاتی مثل مجوز گرفتن به نظر من شاید ببین باز یه به نظر من یه موجیه که الان هست، ممکنه چند ماه دیگه عادی سازی بشه. شاید همین داستان هم شاید ویو پشتش باشه، داستان ویو توجه و این چیزا که بکشونن سمتش. اینطوری ببین یه مدل دیگه. درسته یکی از راههای ویو حاشیه است، ولی منم چنین حاشیه‌ای
یعنی شما باشه به نظرم کیو مثلا میبینی فردا میگه نه مثلا من گرفتم اصلا اهمیت خاصی نداره در کل. خب ببین من خودم کلاس سولفژ که میرفتم اون موقع کلاس سولفژ میرفتم با چند تا از دوستان بودیم، الان ارتباط نداریم با هم. اونا میگفتم بلند شو بریم مجوز بگیریم. اون موقع درک و شعور الانو نداشتم، تازه کلاس سولفژ و اینا میرفتم. گفتم بیاید بریم مجوز بگیریم. یه استادی هم داشتیم و اونم میگفت آره میتونی بری مجوز بگیری و بخونی و اون موقع من راضی نبودم. چرا؟ من شعرهایی که می نوشتم حتی برای استادم هم که می خوندم، استادم هم آدم مذهبی بود تقریبا. استادی که داشتم تقریبا مذهبی بود و پایه قوانین و اینا بود. می خوندم میگفتم چیه می خونی؟ چیه اینا می خونی؟ بیا بشی مرغ سحر بخون. یا میزد زیر آواز مرغ سحر. میگم بابا مرغ سحر با قرن اصلا با زندگی الانی که ما داریم. من یه موزیکی دارم، منو دربند، باز دمش گرم، خیلی کمکم کرد توی اجرای اون. من قبل از اینکه بریم رکوردش کنیم تکنیکاشو به من یاد و اینا میداد که چجوری اجرا کنم بهترشه. هنوز ندادم بیرون اون ترکو، آرشیو کردم کنار. ولی اینطوری بودش که باز میگفت میتونی مجوز بگیری و اینا تو اون سن. ولی خب میگم اون همون موقع بود که به من گفتن تو از یک سری کلمات و موضوع نمیتونی استفاده کنی. گفتم بابا یعنی چی؟ ببین الان تو ماها کارایی که داریم میکنیم، ببین تو اینستای خودتو داری، سانکلاد تو میتونی داشته باشی، یوتیوب تو میتونی داشته باشی، فضاهای این قسمت رو باید زودتر ببندیم به نظرم. آره میگم فضاهایی که داری برای اینکه کارتو بخوای ارائه بدی پخش کنی داری. حالا مثلا میتونی مستقل باشی، البته مستقل نهایی هم نیستی چون هنوز وابسته‌ای به سانکلاد و یوتیوب و این فضا. اینه که وقتی تو اینا رو داری اصلا نیازی نداری بری مجوز بگیری. درآمد میتونی، سخته دیگه ولی خب راه تمیزتریه. باید انتخاب کنی بین این دوتا. در کل باز به نظرم یه استاندارد دوگانه‌ایه که تو بینش میمونی دیگه. حالا طرفدارهای آرتیست ارجحیت دارن به این که بخوان قضاوت کنن. ما قضاوت نمیتونیم کنیم، ما فقط میتونیم راجبش صحبت کنیم، نظرات شخصیمونو بگیم. ولی موضوع اصلی اینه که طرفدارها و فنای اون قضاوتی آرتیست ولی خب باید حرف بزنیم دیگه. نظر تو باید بگی، هر کی نظر خودشو داره. شاید از اونم بپرسی بگه مجوز خوبه، اونم میگه بچه مجوز بده، چرا من مجوز نگیرم، چرا فلان آرتیست داره ولی من نداشته باشم. جوابی هم نمیشه براش آورد. پاسخ خودشه. به نظرم زمان رفته نشون میده دیگه حالا چی میخواد بشه، چی کار میخواد بکن. به جنبندی کلی بخوایم برسیم اینه که رپ اعتراضیه. به نظر من مجوز درست نیست برای یک رپر. من خودم به شخص چارچوبای چیزم ببین آزاده، ولی این جنبه اعتراض و نقد رو باید داشته باشی دیگه. حالا نه فقط رپ باز باشه. آره دیگه نه فقط رپ، تو هر زمینه اینه که باید شما حتی همین صحبت ببین ما همین صحبتایی هم که میکنیم داخل یه چارچوبیه. به کسی توهین نمیشه، ما حالا راجبش صحبت میشه، به هیچ کس توهین نمیشه. نظرات شخصیمون رو میگیم، حالا چه ما درست بگیم چه ما غلط بگیم، نظرات شخصیمونه. شاید خیلی‌ها با ما هم عقیده باشن، خیلی‌ها مخالف حرف ما باشن که اونم باز هست دیگه، طبیعیه. آره دمتون گرم که این قسمت هم با ما بودید. مرسی و با موضوعات جدیدتری میایم خدمتتون. مراقبت کنید. بای بای.